عربستان قوانینی داره که باور نمی‌کنی توی این قرن و دور زمونه هنوز همچین چیزایی وجود داشته باشه. تا آخر این ویدیو با من همراه باش تا با حقایق و قوانین عجیب و غریبی از این کشور ثروتمند آشنا بشی. سلام گرونترینا، پر انرژی بریم برای این ویدیو. جمعیت عربستان بسیار جوونه و یکی از مهمترین دلایل پیشرفت این کشور توی سالهای اخیر به کارگیری نیروی جوان در مسیر درست پیشرفت بوده. فقط 5% از مردم عربستان بالای 60 سال سن دارن و سن نیمی از کشور زیر 24 ساله. عربستان به شکل سلطنتی اداره میشه و از این لحاظ میتونه با انگلیس و خاندان سلطنتی اون رقابت کنه. خاندان سلطنتی عربستان حدود 13 تریلیون دلار ثروت دارند. یکی از قوانین عجیب این کشور ممنوعیت عکس برداری از افراد بدون اجازه شونه و حتی ساختمونا. این کار جرمه و حتی اگه موقع عکس گرفتن از خودتون حواستون نباشه و توی زمینه عکستون یه شخص دیگه باشه که اجازه عکس برداری رو بهتون نداده یا ازش اجازه نگرفتید، ممکنه تا 1 سال زندانی بشید و به پرداخت 133,000 دلار جریمه محکوم بشید. عربستان بسیار ثروتمنده اما هنوز ذهن مردمش و قوانین در مورد افراد چپ دست بسته است. اگه چپ دستید عربستان جای جذابی براتون نیست. دست چپ از دید مردم عربستان نجسه و بدونید که حتما وقتی با مردم عربستان هم سفره میشید حتما از دست راستتون برای غذا خوردن استفاده کنید. البته میدونم خیلی سخته، میخوام بهتون بگم که من خودم هم چپ دستم. قبلا توی کشور ما هم همینجوری بود و خدا رو شکر که دید مردم تغییر کرده و دیگه گارد سابق رو ندارن. توی عربستان نشون دادن کف پا یا کفش به دیگران زشته و مردم مواظبن که کف پاشون رو کسی نبینه. این کار به شدت بی احترامی به حساب میاد. مردم عربستان برای نامگذاری بچه‌هاشون خیلی وسواس به خرج میدن. اونا اسمایی رو روی فرزنداشون میذارن که منعکس کننده میراث فرزندانشون، قبیله‌ای که هستن و یا خانواده‌شون باشه. تا همین چند وقت پیش خانوما توی عربستان اجازه رانندگی و حتی دوچرخه سواری نداشتن، در حالی که اینقدر ثروتمندن که به راحتی میتونستن هواپیما یا هلیکوپتر سوار بشن. سال 2018 این ممنوعیت حذف شد و گامی به سوی اجتماعی تر شدن زنان برداشته شد. زنان توی این کشور محدودیت‌های زیادی داشتن، مثلا بدون اجازه همسر یا تنهایی نمیتونستن خونه رو ترک کنن، حتی برای خریدای شخصی. مثلا اجازه سفر نداشتن و حتی بدون اجازه همسرشون اجازه دکتر رفتن برای بیماریاشون هم نداشتن که این موارد هم دیگه جزو قوانینشون نیست و کم کم داره از بین میره. جامعهشون و قوانین عربستان به سمت استفاده از خانم‌ها برای مشاغل دولتی هم رفته و فضای بازتری برای فعالیت‌های اجتماعی زنان فراهم شده. از سال 2013 حدود 20% اعضای شورای پادشاهی عربستان رو خانم‌ها تشکیل میدن. امروزه خانوماشون اجازه تحصیلات عالیه دارن و به دانشگاه میرن و طبق آمار 52% دانشجویان مقطع کارشناسیشون خانومان. تمام مقاطع آموزشی عربستان هم برای مردم رایگانه، حتی دانشگاه. اونا برعکس ما توی کشورشون تعطیلات زیادی هم ندارن. میدونستی فروش رز قرمز در ولنتاین ممنوعه و دخترها هم اجازه پوشیدن لباس قرمز رو توی مدارسشون تو اون روز ندارن؟ مردای عربستانی اگه عاشق بشن گل هدیه نمیدن، چون گل هدیه دادن فقط بین خانوما مرسومه. اصلا چه معنی داره یه مرد گل هدیه بده؟ این توجیهشونه ها. البته به سرعت همه چی توی عربستان داره تغییر میکنه. طی 10-15 سال اخیر انگار یه قرن پیشرفت داشتن. عروسیاشون هم هنوز مختلط نیست و خانوما جدا آقایون جدان. شاید فقط آخر شب برای گرفتن عکس و اینا فامیلا کنار هم قرار بگیرن. علاوه بر فرهنگ و آداب و رسوم که تغییرات چشمگیری رو در عربستان شاهد هستیم، پیشرفت علم و تکنولوژی توی عربستان شگفت انگیزه. برج جده یا برج پادشاهی در عربستان ارتفاعی معادل 1 کیلومتر رو داره که البته در حال ساخته. شهر نئوم هم که پروژه‌ای بسیار عظیمه اسمشو گذاشتن زینور و در خلیج عقبه و خط ساحلی دریای سرخ داره ساخته میشه و قراره مثل یک شهر رویایی برای مرفهینشون باشه که بدور از آلودگی و سوخت فسیلی
قراره باشه. این پروژه بعد از تکمیل شدن به گرونترین پروژه تاریخ بشر تبدیل میشه که نمایشی از ثروت و رفاه در پادشاهی عربستانه. یه چیز دیگه در مورد عربستان ممنوعیت بازی یا تماشای برخی سریال ها و فیلم هاست. مثلا هری پاتر که بچه‌های دنیا باهاش خاطره دارن و عاشقشن، توی عربستان دیدنش ممنوعه، حتی کتاباش. چرا؟ چون دولت با هر گونه رفتارهای جادوگرانه و سحرآمیز مخالفه و هر چیزی که به سحر و جادو مربوط باشه ممنوعه. دولت عربستان به شدت با دخانیات هم مخالفه. حتی اگه یه خواننده روی استیج سیگار بکشه، اونو به جرم ترویج دخانیات زندانی میکنن، به خصوص اگه این سیگار کشیدنه در برابر بچه‌ها باشه. آموزش موسیقی هم قبلا توی مدارسشون ممنوع بود که اون هم برداشته شده و عربستان آپدیت تر داره خودنمایی میکنه. قبلا دختر و پسرم نمیتونستن اگه فامیل نباشن با هم بیرون برن و معاشرت داشته باشن، که البته به مرور داره این مورد هم سختگیریاش کمتر میشه، که اگه اوضاع مثل سابق بود هم جریمه داشت و هم زندانی برای هر دو طرف. عربستان که اینقدر دم از پیشرفت میزنه، تا 6 سال پیش سینما نداشته و مردم از تماشای فیلم به صورت عمومی محروم بودن. یکی از تفریحات لذت بخش مردمی که از عربستان سفر میکردن به بحرین سینما رفتن بوده. میگن هرچی رو منع کنی طرف حریص‌تر میشه ها، همینه که خدا رو شکر این مشکلم توی عربستان برطرف شده و مردم دیگه دغدغه‌شو ندارن. باورت میشه آب معدنی توی این کشور گرونتر از نفته؟ شاید درکش سخت باشه، اما وقتی به شرایط عربستان نگاه کنی که این کشور که 13مین کشور پهناور جهانه حتی یه رودخونه هم نداره، باورش آسون میشه. میدونی با نفت این کشور میشه 4,700,000 استخر شنای المپیک رو پر کنی؟ تازه این مقدار نفتیه که کشف شده و استفاده میشه. هنوز منابع عظیمی از نفت و گاز این کشور بهره برداری هم نشده. یه خبر جدیدی هم که همین چند روز پیش در مورد عربستان اعلام شد، آزادی پوشش بدون حتی اجازه همسر برای خانوما توی عربستانه. ظاهراً ولیعهد عربستان تصمیم گرفته کلاً عربستان رو بکوبه دوباره بسازه. من که براشون خوشحالم، نه به خاطر اینکه دیگه حجاب ندارن، به خاطر اینه که خودشون انتخاب میکنن بپوشن یا نه. خب نظرتو در مورد این ویدیو برام بنویس و با لایک و سابسکرایب بهم انگیزه بیشتری بده برای ساختن محتوایی که شایسته همراهان این صفحه است، چیزی که نهایت تلاشمو من براش دارم میکنم. ممنون از همراهی تا آخر این ویدیو.